سلام دوستان. توی این نماوا یک بار برای همیشه میخوایم ببینیم که بالاخره کاتلین بهتره یا جاوا. خب ما این مقایسه رو توی حوزه‌های مختلفی که اینجا براتون آوردم انجام میدیم. اول از همه از توسعه اندروید شروع بکنیم. ببینید توی تارنمای رسمی اندروید برای توسعه دهنده ها که نشونیش developer.android.com هست، اگر بیاید توی بخش دیولوپر استوریز خودش نوشته که کاتلین به تیم‌های توسعه کمک کرده که بهره‌وری خودشون رو افزایش بدن، کیفیت برنامه‌شون رو ارتقا بدن و خرسندی و رضایت برنامه نویس‌ها رو هم در واقع افزایش بدن. و اگه بیایم پایین‌تر، اینجا بعضی از برنامه‌های خیلی معروف مثل پینترست و دولینگو رو میتونیم ببینیم که دارن از کاتلین استفاده میکنن و ازش تعریف هم کردن. و اگه باز هم پایین‌تر بیایم، اینجا خودش نوشته که بالای 95% از هزار برنامه برتر اندروید توشون کد کاتلینی هست. حالا یا بخشیشون با کاتلین نوشته شده یا کلش با کاتلین نوشته شده. برای نمونه دولینگو تا اونجایی که من اطلاع دارم اون زمان که کاتلین نیومده بود با جاوا نوشته شده بود، ولی بعد از اینکه کاتلین اومد و کاملا مهاجرت کرد به کاتلین. و اینجا کلی برنامه معروف دیگر رو هم میتونیم ببینیم که از کاتلین دارن استفاده میکنن، مثل اسلک، دراپ باکس، پینترست که نشونتون دادم، ردیت، نتفلیکس و حتی توییتر که الان اسمش دیگه به X تغییر پیدا کرده و فکر میکنم که X هم مثل دولینگو کاملا مهاجرت کرده به کاتلین تا اونجایی که من اطلاع دارم. توی اندروید استودیو هم اگه بخوایم یه پروژه جدید بسازیم، اینجا به طور پیش‌فرض خودش امتی اکتیویتی رو انتخاب کرده و توی این حالت فقط ما میتونیم از کاتلین استفاده بکنیم، یعنی اصلا امکان استفاده از جاوا وجود نداره. حالا اگه ما بیایم توی این مرحله ساخت پروژه empty views activity رو انتخاب بکنیم، از جاوا هم میتونیم استفاده بکنیم، ولی خودش به طور پیش‌فرض اومده زبان رو روی کاتلین گذاشته. حالا ما به جاوا هم میتونیم تغییرش بدیم، ولی پیش‌فرضش کاتلینه. یعنی خود در واقع اندروید و شرکتی که پشتشه یعنی گوگل داره پیشنهاد میده که از کاتلین به جای جاوا استفاده بکنیم. پس مطلقاً توی زمینه توسعه اندروید کاتلین از جاوا بهتره که من اینو با رنگ بنفش مشخص میکنم. اما واسه برنامه نویسی سمت کارساز یا سرور سایت که بهش بک‌اند هم میگن چطور؟ توی این زمینه ما دو تا چارچوب معروف به نام اسپرینگ بوت و کیتور رو داریم که اگه بخوایم این برنامه نویسی سمت کارساز خودمونو با زبان جاوا انجام بدیم، فقط میتونیم از اسپرینگ بوت استفاده بکنیم، چون که اسپرینگ بوت با جاوا نوشته شده اما کیتور با کاتلین نوشته شده. کاتلین با چارچوب ها و کتابخونه های جاوا سازگاری داره ولی جاوا نه. بنابراین اسپرینگ بوتی که با جاوا نوشته شده توسط جاوا قابل استفاده است، توسط کاتلین هم قابل استفاده است. اما کیتور که با کاتلین نوشته شده رو توی جاوا نمیشه ازش استفاده کرد. یعنی ما اگه بخوایم برنامه نویسی سمت کارسازمون رو با زبان جاوا انجام بدیم، بین این دوتا گزینه فقط از اسپرینگ بوت استفاده میتونیم بکنیم. اما اگه با کاتلین بخوایم انجام بدیم، علاوه بر اسپرینگ بوت ما از کیتور هم میتونیم استفاده بکنیم. یعنی گزینه‌های روی میزمون بیشتر و دستمون بازتر. پس در نتیجه توی برنامه نویسی سمت کارساز هم کاتلین برنده میشه. اما اگه بخوایم توسعه چند سکویی یا کراس پلتفرم انجام بدیم چطور؟ توسعه چند سکویی یعنی این که ما با استفاده از یک زبان برنامه نویسی یک کد بنویسیم که توی سکوهای مختلف، توی سیستم عامل‌های مختلف مثل اندروید و iOS و ویندوز و مک اوس و لینکس قابل اجرا باشه. که توی این زمینه کاتلین ابزار بسیار قدرتمندی داره به نام کاتلین مولتی پلتفرم که شرکت‌های بزرگی هم ازش دارن استفاده میکنن، مثل مکدونالد، مثل فیلیپس و کلی شرکت دیگه از جمله بایدو، اتودسک و همچنین وی ام ور که شرکت خیلی بزرگیه.
توی جاوا هم شما میتونید کدی بنویسید که توی سکوهای مختلف قابل اجرا باشه، ولی جاوا چنین ابزار قدرتمندی رو توسعه نداده و چنین ابزاری رو فقط کاتلین داره. پس توی زمینه توسعه چند سکویی هم کاتلین برنده میشه. اما فرض کنید ما فقط واسه رایانه‌های رومیزی بخوایم برنامه نویسی بکنیم، یعنی بخوایم برنامه‌ای بنویسیم فقط مخصوص ویندوز و مک او اس و لینکس. توی این زمینه کدوم زبان بهتره؟ خب ببینید اینجا این یه نمونه برنامه دسکتاپی هستش که با زبان جاوا نوشته شده و این هم یه نمونه برنامه دسکتاپی هستش که با زبان کاتلین نوشته شده. این برنامه رو من تصویرش رو از اینجا آوردم، در واقع یک عکس از برنامه AB دانلود منیجر هستش که علاوه بر محیط خیلی خوبی که داره، عملکرد بالایی هم داره واقعا و من هم به طور روزمره اینجا همونطور که میبینید نصبش دارم و ازش استفاده هم میکنم و خیلی هم راضیم. یکی از ایرانی‌ها فکر کنم داره توسعهش میده و متن باز هم هست اینجا توی گیت هابش، میتونید کامل کداشو ببینید و همونطور که میبینید این برنامه کاملا با زبان کاتلین نوشته شده و هیچ اثری از زبان جاوا توی این برنامه نیست و این برنامه‌ای که با زبان کاتلین نوشته شده رو شما بیاید مقایسه بکنید با این نمونه برنامه‌ای که با زبان جاوا نوشته شده. هر دو تا برنامه واسه دسکتاپ هستن و میبینید که کاتلین توی دسکتاپ هم چقدر قدرت بیشتری داره. این برنامه AB دانلود منیجر هم من یه تبلیغ ازش بکنم، اینجا تارنما هم داره، میتونید ببینید. من پیوند تارنماشو توی بخش توضیحات زیر همین نماوا هم براتون میذارم، اگه خواستید میتونید نصبش بکنید. من خودم ازش استفاده میکنم، همونطور که گفتم متن بازه، محیط کاربری خیلی خوبی داره، پایداره و هم توی ویندوز و هم توی لینکس من ازش دارم استفاده میکنم به طور روزمره و واقعا ازش راضیم. اگه شما دوست داشتید میتونید بیاید توی تارنماش و اینجا با زدن روی گزینه گت اپ بارگیری بکنید برای ویندوز، لینکس یا مک او اس، هر کدوم که دارید و ازش استفاده بکنید و لذتش رو ببرید. کاملا رایگان و آزاد و متن بازه. خب با تفاوتی که بین این دوتا هست ما میتونیم نتیجه بگیریم که واسه برنامه نویسی رایانه های رومیزی هم کاتلین گزینه بهتری. فقط توی زمینه نرم افزارهای سازمانی مثل نرم افزارهای بانکی و خاصه که جاوا همچنان حرف اولو میزنه و برتری داره نسبت به کاتلین. توی بقیه حوزه ها کاتلین مطلقاً از جاوا بسیار بسیار بهتره. ممنون از وقتی که گذاشتین. اگه نماوا براتون مفید بود خواهشمندم که بپسندیدش و همچنین توی کانال هم اگه دوست داشتین میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. همچنین اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار نبود خواهشمندم معایبش رو توی بخش دیدگاه ها به اطلاع من برسونید تا بتونم نماواهای بعدی رو با کیفیت بهتری تولید بکنم. باز هم بسیار بسیار سپاسگزارم که همراه من بودید. تا نماواهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.